چطور است؟ خوب هستم. خب چی رقم به دوستت؟ چی مشکل داشتی؟ مشکل اینه میشانم درد میکرد تقریبا 5-6 ماه میشه. خب دکتر دوا چی رفته بودی؟ دوا گرفتم دوا گرفتم پیش کستوان رفتم هیچ نتیجه نداد. خب پیش دکترام رفته بودی؟ پیش دکترام رفتم پیش دکتر سید گلوی سیوا رفتم پیش دکتر سید دیگه در شفاخانه دالمان جای رئیس رفتم پارلمان شورا دوا گرفتم پیشکاری هم کردم هیچ 3-4 ماه شده هیچ خواب ندارم. خب حساب عذاب هستم. در مجموع خیلی زیاد جای رفتی؟ دکتری هم کردم شکستوان هم کسی میگه رک شده کسی یک گم بزنه کسی یک گم بزنه کسی میگه بعد ارتوپدی یاد برو فیزیوتراپی رفتم دالمان دیگه از گرفتم در شفاخانه چیز سینمای پامیر. خب نمیشه هیچ خوب نشده منم هیچ دوا خوردم. بلند درسته؟ چی رقم از حال چطور خوب است. خوب است؟ بلند میشینی پیش سر نمیره این طرف این حال یکم میره بالا نمیره. حال یکم میره؟ کم میره سابقی میره. دیگه بالا نمیره بالا حتی بالا نمیره. مثلا جلسه این حال گرفتم میتونم جلسه اول اصلا. سابقی دو دستم گرفتن نمیتونستمش این حال گرفتم میتونم دستم این دستم. جلسه اول پس ان شاء الله اشتاشته خوب شد نمیره. خب خدا ان شاء الله این که فکر کنم چی هست رفتی چیز رفتی بخیر من جانم کشیدم توکل به خدا من تو را با عزت داشته باشه با خیر باشی. خیلی خوش شدیم والله بسیار خوش شدیم دکتر. تشکر بسیار یک جان تشکر همچنان ازم شیرم خدا من خیر زودتر موبایل ما جواب گفتی نروز پدین پرید و دیخی فکر برای من درد شانه بیخی یادم رفته حالی آمده مالم هم جواب رو بری چیز بیار فاتر اسم خودتان شبیر احمد است. خیلی خوش شدیم جان سپاس یک جان تشکر خداوند تو را با عزت داشته باشه. خیلی خوش شدیم دکتر.